به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی شیرین و زیبا شروع می‌کنیم. آشنایی با شاعران و نویسندگان ایران و جهان. نویسنده زهرا طاهری. انتشارات داریوش در تهران. چاپ اولش رو در سال 1396 انجام داده. این کتاب خیلی کتاب جالبی بود واسه خود من، چون همه شاعران و نویسندگان معروف رو در سراسر جهان گرد هم آورده، داستان زندگیشون و آثار مهمشون رو نوشته. من یک دونه از اول میخونم که ایرانی هستش، یک دونه از انتهای کتاب میخونم که خارجی هستش. با من همراه باشین تا این کتاب زیبا رو با همدیگه کشفش کنیم. حافظ شمس‌الدین محمد در خانواده آشنا به علوم ادب به سال 726 هجری قمری در شیراز به دنیا آمد. جد او یا پدرش از موطن خود اصفهان یا تویسرکان در زمان اتابکان فارس به شیراز آمد و در آنجا ماند. مادرش از مردم کازرون بود. مسکن حافظ محله شیادان یا شیادان شیراز بود که این محله با محله مورستان در زمان کریم خان زند یکی شد و مجاور درب شاهزاده قرار دارد. حافظ قریب 40 سال در حوزه درس استادان آن زمان قوام الدین عبدالله، مولانا بهاءالدین عبدالصمد بهرآبادی، میر سید شریف علامه گرگانی، مولانا شمس‌الدین عبدالله و قاضی عضدالدین ایجی حضور یافت و به همین سبب در اغلب دانش‌های زمان خود تسلط پیدا کرد. در خصوص سال دقیق ولادت او بین مورخین و حافظ شناسان اختلاف نظر وجود دارد. دکتر ذبیح الله صفا ولادت او را در 727 تاریخ ادبیات ایران و دکتر قاسم غنی آن را در 717 تاریخ عصر حافظ می‌دانند. برخی دیگر از محققین همانند علامه دهخدا بر اساس قطعه‌ای از حافظ ولادت او را قبل از این سالها و حدود 710 هجری قمری تخمین می‌زنند. آنچه مسلم است ولادت او در اوایل قرن 8 هجری قمری و بعد از 710 واقع شده و به گمان غالب بین 720 تا 729 روی داده است. سال وفات او به نظر اغلب مورخین و ادیبان 792 هجری قمری است. از جمله در کتاب مجمل فصیحی نوشته فصیح خافی متولد 777 هجری قمری که معاصر حافظ بوده و همچنین نفحات الانس تالیف جامی صراحتاً این تاریخ به عنوان سال وفات خواجه قید شده است. مولد او شیراز بوده و در همان شهر نیز وفات یافته است. نزدیک به 1 قرن پیش از تولد او، یعنی در سال 638 هجری قمری، محی الدین عربی دیده از جهان فرو پوشیده بود و 50 سال قبل از آن مولانا جلال الدین محمد بلخی یا رومی درگذشته. بسیاری حافظ شیرازی را بزرگترین شاعر ایرانی تمام دورانها می دانند. بیشتر اشعار حافظ غزل می باشد و بنمایه غالب غزلیات او عشق است. دیوان حافظ. دیوان حافظ که مشتمل بر حدود 500 غزل، چند قصیده، 2 مثنوی، چندین قطعه و تعدادی رباعی است. تاکنون بیش از 400 بار به اشکال و شیوه‌های گوناگون به زبان اصلی فارسی و دیگر زبان‌های جهان به چاپ رسیده است. شاید تعداد نسخه‌های خطی ساده یا تصحیح گردیده آن
در کتابخانه‌های ایران، افغانستان، هند، پاکستان، ترکیه و حتی کشورهای غربی از هر دیوان فارسی دیگری بیشتر باشد. حافظ به زبان عربی یعنی نگهدارنده و به کسی گفته می شود که بتواند قرآن را از حفظ بخواند. زبان و هنر شعری همچون همه هنرهای راستین و صادق، شعر حافظ پرعمق، چند وجه، تعبیریاب و تبیین‌جوی است. او هیچگاه ادعای کشف و غیب‌گویی نکرده، ولی از آنجا که به ژرفی و با پرمعنایی زیسته است و چون سخن و شعر خود را از عشق و صدق تعلیم گرفته است، کار بزرگ هنری او آینه‌دار طلعت و طینت فارسی زبانان گردیده است. مرا تا عشق تعلیم سخن کرد، حدیثم نکته هر محفلی بود. مگو دیگر که حافظ نکته‌دان است، که ما دیدیم و محکم جاهلی بود. فئودور داستایوفسکی در 3 اکتبر 1821 در خانواده متوسط در شهر مسکو چشم به جهان گشود. پدرش میخائیل آندروویچ پزشک ارتش بود و نام پسرش را که دومین فرزند از 7 فرزند خانواده بود میخائیلویچ گذاشته، اما همه او را فئودور صدا می‌زدند. مادرش ماریا فئودورا زنی مهربان و فداکار بوده که در زندگی یاد گرفته بود چگونه با صرفه‌جویی یک خانواده 9 نفری را بگرداند. زایمان‌های متعدد، وضعیت نامناسب تغذیه و کار زیاد سبب شد که او از پا درآید و به بیماری سل مبتلا شود. فئودور وابستگی شدیدی به مادرش داشت و در همان دوران کودکی شبها در کنار تختش زانو می‌زد و از خدا سلامتی مادرش را خواستار می‌شد. اما بخت یار فئودور نبود که سایه مادر روی سرش باشد. فئودور که به دوران جوانی پا گذاشته بود، مادرش را از دست داد. ماریا در سال 1837 بر اثر بیماری سل درگذشت و فرزندانش را تنها گذاشت. پس از مرگ مادر، پدر سعی کرد توجه بیشتری به فرزندانش داشته باشد. او احساس می‌کرد که باید هر چه سریع‌تر بچه‌ها را به سر کار بفرستد و زیر نظر مربیان نظامی درس نظم و انضباط بیاموزند. از این رو فئودور و پسر بزرگش میخائیل را به مدرسه نظام در سن پترزبورگ فرستاد تا در آنجا در رشته مهندسی نیز به تحصیل بپردازند. متاسفانه مرگ پدر یکی دیگر از غم‌های فئودور بود. میخائیل آندروویچ در سال 1839 به دلایل نامعلومی توسط مستخدمش در محل کار به قتل رسید. این قتل باعث شد که او بیش از پیش احساس تنهایی می‌کرد. البته او در سالهای بعد سخنی از به قتل رسیدن پدرش به زبان نیاورد. شاید می‌خواست آن را به دست فراموشی بسپارد، اما تا حدودی در رمان‌هایش این مسئله را منعکس می‌کرد. تابستان 1843 در مدرسه مهندسی نظام ماند و به تحصیل پرداخت. او پس از فارغ التحصیل شدن تصمیم گرفت به مطالعه کتب روانشناسی و فلسفه بپردازد. او توجه خاصی به عقاید زیگموند فروید داشت. همچنین زبان فرانسه را آموخت و به ترجمه زمان اوژنی گرانده نوشته بالزاک پرداخت. با چاپ اولین ترجمه‌اش شور و شوقی درونی به وجود آمد و تصمیم گرفت دست به قلم شود و کتابی را خلق کند و مدتی بعد برای کسب درآمد و برآورد هزینه زندگی خود و خواهر و برادرانش در سال 1844 خبرنگار و نویسنده مجله سن پترزبورگ ژورنال شد. 2 سال بعد اولین رمانش را با نام مردم فقیر به چاپ رساند.
این نویسنده 23 ساله از همان ابتدا تراژدی جامعه روسیه را در لابلای داستان‌های خود گنجان و کتاب‌های دیگری را نیز به رشته تحریر درآورد که همگی پیام از ظلم حاکمان جامعه و فقر مردم عامی را می‌داد. داستایوفسکی در سال 1849 به دلیل شرکت در محافل انقلابی و فعالیت علیه تزار نیکولای اول دستگیر و زندانی شد. سپس به سیبری فرستاده شد تا به بیگاری و کارهای سخت در شرایط بد آب و هوای سیبری وادار شود. داستایوفسکی خاطراتش را به عنوان یک زندانی در کتابی به نام خانه مرگ در سال 1862 پس از آزادی از زندان نوشت. در نوشته‌های داستایوفسکی حاله‌ای از فلسفه نیز احساس می‌شود. او در زندان به مطالعه تورات و انجیل پرداخت و تأثیر زیادی بر روحیه او گذاشت. داستایوفسکی در سال 1854 از کمپ زندانیان سیبری آزاد شد و بالاخره در سال 1859 توانست به سن پترزبورگ بیاید و نوشتن را از سر بگیرد. او سپس با ماریا دمیتر یونا کانستنت ازدواج کرد، اما در 15 آوریل 1864 همسرش درگذشت. میخائیل برادر فئودور که دوست صمیمی او نیز بود بعد از مرگ همسر درگذشت و او را تنها گذاشت و این باعث شد که فئودور نیز سرپرستی بیوه و فرزندان برادرش را بر عهده بگیرد. در همان زمانهای تنهایی بود که وی کتاب معروف خود جنایت و مکافات و مکارباز را نوشت. داستایوفسکی با آنکه در فقر به سر می‌برد اما احساس می‌کرد به یک منشی و تندنویسی نیاز دارد، لذا یک دختر 30 ساله را به نام آنا استخدام کرد که بعدها این دختر شیفته داستایوفسکی شد و در 15 فوریه 1867 با او که 46 ساله و در اوج فقر بود ازدواج کرد و صاحب 4 فرزند به نام‌های سوفیا، فیدور و الکسی شد. آنا سر و سامانی به زندگی داستایوفسکی داد و با چاپ کتاب‌ها وضعیت مالی آنان بهتر شد. قالب داستان‌های او پیچیده و به زبان دشوار روسی که خاص جامعه ممتاز روسیه قدیم و مملو از اصطلاحات فرانسوی بود. داستایوفسکی از سال 1873 تا 1881 برای چندین مجله داستان‌های کوتاه و یا دنباله‌دار می‌نوشت تا بتواند خرج خانواده را درآورد. داستایوفسکی در آن دوران کتاب یادداشت‌هایی از زیرزمین را نوشت. با سر و سامان گرفتن زندگیشان به همراه همسر دومش به اروپا رفت و سپس کتاب رمان ابله را نوشت. او پس از 2 سال به روسیه بازگشت و دوباره فعالیت خود را در عرصه نویسندگی بیش از گذشته ادامه داد. در سال 1877 کتاب خاطرات یک نویسنده را بر اساس تجربیات و دیدگاهش نسبت به جامعه نوشت. در سال 1880 رمان معروف برادران کارامازوف را به رشته تحریر درآورد. این کتاب درباره مرز بین بدی و خوبی و شیطان و فرشته است. در آن سال در سخنرانی پوشکین در مسکو شرکت کرد و برای او مقالاتی نوشت و نه تنها در روسیه بلکه در جهان به شهرت رسید. آنا همسر او نیز همیشه در سختی‌ها و دشواری‌ها همراهیش می‌کرد و با صبوری زندگی را می‌گذراند. داستایوفسکی در یکی از داستان‌هایش ذکر کرده که همه موفقیتش را مدیون آنا همسر جوان و مهربانش میباشد. فئودور داستایوفسکی در 28 ژانویه سال 1881 در سن 60 سالگی در خانه‌اش در سن پترزبورگ چشم از جهان فرو بست.
همسر و فرزندانش را تنها گذاشت. بعد از مرگ او چندین دانشجوی ادبیات در دانشگاه مسکو به نقد و بررسی کتاب‌های او پرداختند و به این نحو کتب وی را به جهان معرفی کردند. تاکنون کتاب‌های داستایوفسکی به ویژه رمان‌های ابله، جنایات و مکافات و برادران کارامازوف به چند زبان ترجمه شده است و حتی به صورت فیلمنامه درآمد. داستایوفسکی پس از مرگش به شهرت رسید و آوازش در ادبیات جهان همه‌گیر شد. به گفته کارشناسان ادبی، داستایوفسکی یکی از بنیانگذاران و پایه‌گذاران ادبیات روسیه است و اکنون روسیه به این نویسنده نامدار افتخار می‌کند. از کتاب‌های معروف او می‌توان به مردم فقیر، اشعار پیرزبورگ، دهکده استفان چکوف، خواب عموجان، زخم‌ها و توهین‌ها، خانه مرگ، جنایات و مکافات، قمارباز، جوانی، ابله، شیطان و برادران کارامازوف اشاره داشت. نیما یوشیچ علی اسفندیاری، مردی که بعدها به نیما یوشیچ معروف شد، در 21 آبان ماه سال 1276 مصادف با 11 نوامبر 1897 در یکی از مناطق کوه البرز در منطقه‌ای به نام یوش از توابع نور مازندران دیده به جهان گشود. او 62 سال زندگی کرد و اگرچه سراسر عمرش در سایه مرگ مدام و سختی سپری شد، اما توانست معیارهای 1000 ساله شعر فارسی را که تغییر ناپذیر و مقدس و ابدی می‌نمود با شعرها و رهیای محکم و مستدلش تحول بخشد. در همان دهکده که متولد شد، خواندن و نوشتن را نزد آخوند ده یاد گرفت. نیما 11 ساله بوده که به تهران کوچ می‌کند و روبروی مسجد شاه که یکی از مراکز فعالیت مشروطه خواهان بوده از در خانه استیجاری مجاور مدرسه دارالشفا مسکن می‌گزیند. او ابتدا به دبستان حیات جاوید می‌رود و پس از چندی به یک مدرسه کاتولیک که آن وقت در تهران به مدرسه سن لویی شهرت داشته فرستاده می‌شود. بعدها در مدرسه مراقبت و تشویق یک معلم خوشرفتار که نظام وفا یا نظام وفا شاعر به نام امروز باشد او را به شعر گفتن می‌اندازد و نظام وفا استادی است که نیما شعر بلند افسانه که به قولی سنگ بنای شعر نو در زبان فارسی است را به او تقدیم کرده است. او نخستین شعرش را در 23 سالگی می‌نویسد، یعنی همان مثنوی بلند قصه رنگ پریده که خودش آن را یک اثر بچگانه معرفی کرده است. نیما در سال 1298 به استخدام وزارت مالیه در می‌آید و 2 سال بعد با گرایش به مبارزه مسلحانه علیه حکومت قاجار و اقدام به تهیه اسلحه می‌کند. در همین سال‌هاست که می‌خواهد به نهضت مبارزان جنگلی بپیوندد، اما بعداً منصرف می‌شود. نیما در دی‌ماه 1301 افسانه را می‌سراید و بخش‌هایی از آن را در مجله قرن 20 به سردبیری میرزاد عشقی به چاپ می‌رساند. در 1305 با عالی جهانگیری خواهرزاده جهانگیرخان سور اسرافیل ازدواج می‌کند. در سال 1317 به عضویت در هیئت تحریریه مجله موسیقی در می‌آید و در کنار صادق هدایت، عبدالحسین نوشین و محمد ضیاء حشرودی به کار مطبوعاتی می‌پردازد و 2 شعر غراب و ققنوس و مقاله بلند ارزش احساسات در زندگی هنرپیشگان را به چاپ می‌رساند. در سال 1321 فرزندش چراگیم به دنیا می‌آید که بعد از فوت او با کمک برخی دوستان پدر به گردآوری و چاپ برخی شعرهایش اقدام کرد. نوشته‌های نیما یوشیچ را می‌توان در چند بخش مورد بررسی قرار داد. ابتدا شعرهای نیما.
بخش دیگر مقاله‌های متعددی است که او در زمان همکاری با نشریه‌های آن دوران می‌نوشته و در آنها به چاپ می‌رسانده است. بخش دیگر نامه‌هایی است که از نیما باقی مانده است. این نامه‌ها اغلب برای دوستان و همفکران نوشته می‌شده است و در برخی از آنها به نقد وضع اجتماعی و تحلیل شعر زمان خود می‌پرداخته است. از جمله در نامه‌هایی که به استادش نظام وفا می‌نوشته است. آثار خود نیما عبارتند از تعریف و تبصره و یادداشت‌های دیگر، حرف‌های همسایه، حکایات و خانواده سرباز، شعر من، مانلی و خانه سریولی، فریادهای دیگر و عنکبوت رنگ، قلمانداز، کندوهای شکسته شامل 5 قصه کوتاه، نامه‌های عاشقانه و غیره. و عاقبت در اواخر عمر این شاعر بزرگ در حالی که به علت سرمای شدید یوش به ذات‌الریه مبتلا شده بود و برای معالجه به تهران آمد، معالجات تأثیری نداد و در تاریخ 13 دی ماه 1338 نیما یوشیج آغاز کننده راهی نو در شعر فارسی برای همیشه خاموش شد. او را در تهران دفن کردند تا اینکه در سال 1372 طبق وصیتش پیکرش را به یوش برده و در حیاط خانه محل تولدش به خاک سپردند. در آن نوبت که بندد دست نیلوفر به پای سر کوهی دارم، من از یادت نمی کاهم، تو را من چشم در راهم شبانگاهان. گوته زاده 28 اوت 1749 در فرانکفورت، درگذشت 22 مارس 1832 در وایمار، ادیب، نویسنده و شاعر، نقاش و محقق، انسانشناس، فیلسوف و سیاستمدار آلمانی بود. او یکی از کلیدهای اصلی ادبیات آلمان و جنبش وایمار کلاسیک و همچنین رومانتیسم به شمار می رود. به یکی از مردان بزرگ فرهنگی قرون 18 و 19 اروپا و یکی از افراد برجسته ادبیات جهان محسوب می شود. گوته در آلمان، شکسپیر در انگلستان، ویکتور هوگو در فرانسه و دانته در ایتالیا را 4 رکن ادبیات اروپا می دانند. گوته یک مغز متفکر جهانی است. او در عین حال که شاعری عمیق و حساس است، سیاستمداری مجرب و کارکشته و دانشمندی مبتکر و بزرگ محسوب می شود. اگرچه به مکتب خاصی تعلق ندارد، لکن شاهکاری از خود به جا گذاشته است که نه تنها بر تمام ادبیات آلمان سایه افکنده، بلکه چون تاجی بر تارک ادبیات اروپایی می درخشد. یوهان ولفگانگ ون گوته، فیلسوف، شاعر، نویسنده و متفکر بزرگ آلمانی، در 28 اوت در فرانکفورت متولد شد و در 22 مارس 1832 در وایمار چشم از جهان فرو بست. پدرش مشاور سلطنتی بود و می‌خواست پسرش یک حقوقدان با تجربه شود. گوته دوران کودکی خود را در آغوش پرمهر خانواده گذراند و تحصیلات اولیه را نزد استادان خصوصی و معلمین سرخانه به اتمام رساند. آنها زبان‌های یونانی، لاتین، ایتالیایی، انگلیسی، عبری، زبان یهودیان اروپای شرقی، موسیقی و نقشه‌کشی را به وی آموختند. زبان فرانسه را نیز در سال 1759 هنگامی که سپاهیان لویی 15 در طی جنگ‌های 7 ساله شهر فرانکفورت را اشغال کرده بودند آموخت. در سال 1765 بنا به اصرار پدرش برای فراگیری علم حقوق به لایپزیگ رفت و 3 سال در آن شهر ماند. بعد در آنجا با دختر یک پانسیوندار ارتباطی صمیمی و عاشقانه برقرار کرد. نخستین اشعار او از همین عشق الهام گرفته است. پس از چندی عاشق دختر استاد نقشه‌کشی خود شد.
اما این عشق عمیق‌تر و آرامتر بود. روح پرآتش گوته در شهر لایپزیگ خرسند نبود و او اغلب به مطالعه ادب و فلسفه می‌پرداخت. با این وجود تحصیل در رشته حقوق را به پایان رساند و مدتی هم به مطالعه و بررسی شیمی، کالبدشناسی و معماری پرداخت و بر تمام آنها مسلط شد. در سال 1768 در حالی که بیمار بود به فرانکفورت بازگشت و به تقلید از مادرش به محافل مذهبی راه پیدا کرد. وقتی حالش بهتر شد، برای تکمیل تحصیلات حقوق خود به استراسبورگ رفت و در اوت 1771 به اخذ دانشنامه لیسانس توفیق یافت. در این شهر هم دلباخته دختر وزیری شد. اگرچه این ماجرای عشقی به ازدواج نکشید، اما روح حساس گوته را سخت متأثر ساخت. در مراجعت به فرانکفورت به تشویق هردر، حکیم و فیلسوف آلمانی که نفوذ زیادی در گوته داشت، به نوشتن درام پرداخت که در سال 1774 منتشر شد و بدین ترتیب نام او در شمار بزرگان ادب جای گرفت. از این زمان به بعد به فکر آفرینش بزرگترین شاهکار خود، فاوست، افتاد. از ماه می تا سپتامبر 1772 ضمن اقامت در ووتلار با دختر جوانی به نام شارلوت بوف آشنا شد و سخت عاشق و دلباخته او گشت. ولی این دختر زن رفیقش کسنر بود و به همین جهت گوته امیدی به این عشق نداشت. لکن محصول این عشق آفرینش یکی دیگر از شاهکارهای او به نام ورتر است که در سال 1774 انتشار یافت. در مراجعت به فرانکفورت یک سری درام‌های عالی نوشت که از آن جمله میتوان پروموته، کلاویگو، استلا که به یاد دختری زیبا از اهل فرانکفورت نگارش یافته است را نام برد. در این دوران قسمتی از شاهکار جاویدان خود یعنی فاوست را نیز به رشته تحریر درآورد. از سال 1775 مسیر زندگی گوته تغییر کرد. دوک بزرگ ویمار با نام کارل اوگوست او را به دربار خود فراخواند. گوته مشاور دوک شد و به امور سیاسی و اقتصادی علاقه پیدا کرد و ضمناً تحقیقات علمی و مطالعات ادبی خود را نیز ادامه داد. لکن مجال او برای ادبیات و تألیف آثار کمتر بود، زیرا او مدتی مشاور سفارت و مدتی نیز وزیر دربار ویمار شد. با این وصف گوته از مکتب رومانتیسم ورتر خود پا را فراتر گذاشت و پخته‌تر و کاملتر شد. درام ایفیژنی او که در سال 1779 در ویمار به نمایش درآمد شاهدی بر این مدعاست. سفر ایتالیا مرحله جدیدی در سیر افکار گوته به شمار می‌رفت و بازگشت به هنر عهد باستان اندیشه او را سخت به خود مشغول داشت. با این وجود در آثاری که وی در این زمان در ایتالیا نوشته است اثر فکری ایتالیایی دیده نمی شود. وی طی سالهای 1792 و 1793 در جنگ‌های پروس با فرانسه شرکت کرد و 20 سال بعد خاطراتی راجع به این جنگ‌ها نوشت. آشنایی او با شیلر، شاعر بزرگ آلمان، نور تازه‌ای به حیات او تاباند و گوته با همکاری شیلر در سال 1796 مجموعه اشعاری به نام گزنیا منتشر ساخت. سپس رمان بزرگی را که شرح حال خود اوست تألیف کرد و آن را سالهای کارآموزی ویلهلم مستر نامید. در سال 1797 منظومه بورژوایی به نام هرمان و دورته را منتشر ساخت و این منظومه شهرت او را بیشتر کرد. در این سالها دوک ویمار او را از همه القاب و عناوینش معزول کرد و گوته به مدیریت تئاتر ویمار اشتغال ورزید و ضمناً به مطالعات زمینشناسی و گیاهشناسی پرداخت و رساله‌هایی نیز در این باره به رشته تحریر درآورد. در سال 1805
شیلر درگذشت و گوته نیز به بیماری مهلکی دچار گشت که نزدیک بود او را از پای در بیاورد. این بیماری گوته را بسیار ضعیف ساخت. در سال 1808 نخستین قسمت فاوست منتشر شد. در آن سال جشنی به افتخار ناپلئون بوناپارت امپراتور فرانسه در ارفوس برپا شد که گوته در آن شرکت کرد. مذاکره او با ناپلئون در آن شهر معروف است. گوته از طرف ناپلئون به دریافت نشان عقاب لژیون دونور مفتخر گردید. سالهای آخر عمر گوته به تکمیل شاهکار بزرگش فاوست گذشت و قسمت دوم این اثر بزرگ در سال 1833 یعنی چند روز قبل از مرگش به اتمام رسید. علی اکبر دهخدا در سال 1255 در تهران متولد شد. هنگامی که 1 سال پیش نداشت پدرش فوت شد و وی بعدها زیر نظر و توجهات مادر به تحصیل ادامه داد. دهخدا زبان عربی و علوم دینی را نزد شیخ غلام حسین آموخت. چند سال بعد که مدرسه سیاسی در تهران تأسیس شد، دهخدا در آن مدرسه به تحصیل پرداخت و زبان فرانسه را در آنجا آموخت. همزمان با آغاز مشروطیت وی با همکاری مرحوم جهانگیرخان و مرحوم قاسم خان روزنامه معروف سوراسلافی را منتشر کرد. ستون طنز چرند و پرند به قلم دهخدا و با امضای دخو در این روزنامه نوشته میشد. سبک نگارش این ستون در ادب فارسی بی‌سابقه بود و مکتب جدیدی را در عالم روزنامه‌نگاری و نثر معاصر فارسی پدید آورد. دهخدا با شجاعت و جسارت تمام مقاصد اجتماعی و سیاسی آن روزگار را با روش طنز در آن روزنامه منتشر می‌کرد و یکی از بنیانگذاران طنز در ایران است. پس از درگذشت مظفرالدین شاه و روی کار آمدن محمد علی میرزا و مخالفت وی با مشروطیت و آزادیخواهان به دستور وی مجلس به توپ بسته شد و جمعی از آزادیخواهان تبعید و دستگیر شدند و دهخدا که جزء گروه آزادیخواهان بود به پاریس تبعید شد. وی در آنجا و سپس در سوئیس به انتشار مجدد روزنامه سوراسلافی اقدام کرد. پس از تبعید محمد علی میرزا دهخدا به ایران آمد و به عنوان نماینده به مجلس شورای ملی راه یافت. در دوران جنگ جهانی اول دهخدا در یکی از روستاهای چهارمحال و بختیاری ایران سکونت داشت و پس از پایان جنگ به تهران بازگشت و از امور سیاسی کناره گرفت و به کارهای علمی و فرهنگی مشغول شد و تا پایان عمر پرثمر خویش به مطالعه و پژوهش ادامه داد. علی اکبر دهخدا از خبره‌ترین و فعالترین استادان ادبیات فارسی در روزگار معاصر است که بزرگترین خدمت به زبان فارسی در این دوران را انجام داده است. لغتنامه بزرگ دهخدا که در بیش از 50 جلد به چاپ رسیده است و شامل همه لغات زبان فارسی با معنای دقیق و اشعار و اطلاعاتی درباره آنهاست و کتاب امثال و حکم که شامل همه ضرب‌المثل‌ها و احادیث و حکمت‌ها در زبان فارسی است، خود به تنهایی نشان دهنده دانش و شخصیت علمی دهخدا می باشد. لغتنامه دهخدا حاصل بیش از 40 سال زحمات شبانه روزی او می باشد. این کتاب در 26475 صفحه به ستونی به قطع رحلی با تعداد 6000 دوره امروزه در دسترس فارسی زبانان است. چاپ لغتنامه نخست در سال 1319 در چاپخانه بانک ملی آغاز شد و یک جلد آن در 486 صفحه به چاپ رسید و مدتی متوقف شد. سپس مجلس شورای ملی عهدهدار چاپ لغتنامه بود و چون لغتنامه به دانشگاه تهران منتقل شد، چاپخانه دانشگاه به تنهایی عهدهدار چاپ آن شد که همکنون هم ادامه دارد. محل فعلی مؤسسه لغتنامه در شمیران جنب باغ فردوس است و این مؤسسه توانسته لغتنامه دهخدا را
در 222 جزوه شامل حدود 27,000 صفحه چاپ و در اختیار علاقه‌مندان و محققان ایران و پژوهشگران جهان قرار دهد. علامه دهخدا 7 اسفند سال 1334 چشم از جهان فرو بست و در ابن بابیه در مقبره خانوادگی مدفون گردید. هومر مشهورترین شاعر حماسه سرای یونان باستان است. او طی سالهای آخر سده 8 و اوایل سده 9 پیش از میلاد می‌زیست. در روزگار باستان مردم 7 شهر از نژاد یونانی هومر را از خود می‌دانستند، اما دلایل برخی از مردم این شهرها معتبر نبود. چنانکه مردم شهر آتن وی را از آن جهت از خود می‌دانستند که شهر ازمیر مستعمره آنها بود. از جزئیات زندگی هومر اطلاعات زیادی موجود نیست. آنچه که به عنوان زندگی هومر وجود دارد مجموعه افسانه‌ها و داستان‌های ساختگی است که به دست اشخاص گردآوری شده است. داستان‌هایی که البته اعتبار تاریخی ندارد، اما آنچه می‌توان پذیرفت اینکه هومر سفر بسیار کرده و حتی گفته می‌شود در پایان زندگی کور شده و البته تا زنده بود لب از سخنگویی فرو نبست. مجسمه تراشان و نقاشان یونان قدیم وی را به صورت مردی موقر و هوشیار و با چشمانی بسته نشان دادند. البته هر زمان که هومر را نابینا نشان دادند، اسنادی نیز وجود دارد که در آن هومر بینا و جوان است. آنچه امروزه به هومر منسوب است 2 کتاب ایلیاد و اودیسه است که هر دو از شاهکارهای ادبیات جهان محسوب شده و هر دو مکمل یکدیگرند و تضادی در میانشان نیست. بیشک هیچ کتابی درباره 2 حماسه هومر نمیتوان چندان لذت بخش باشد که خود آنها ترجمه‌هایی از این دو حماسه فراوانند. تردید نمیتوان داشت که آثار هومر عالی‌ترین آثار ادبی زیبای یونانی و در حقیقت در نوع خود با شکوه‌ترین آثار بوده و نفوذ بسیاری بر نویسندگان و شعرای مختلف پس از وی داشته است. نویسندگان ادبیات معتقدند به جز منظومه‌هایی که به نام هومر به جای مانده است، درباره شخص وی اطلاعات زیادی در دست نیست. آن زمان که یونانیان به نوشتن زندگی نامه روی آوردند، درباره مردی که بزرگترین گنجینه ادبی خود را از او می‌دانستند به هیچ سند مکتوبی دست نیافتند. داستان‌هایی که از او منتشر می‌شود او را خونیاگر دوره‌گرد نابینا می‌دانند. یونانیان هر 2 حماسه را به یک تن منسوب می‌کنند، اما تعداد اندکی نیز هستند که آنها را کار 2 شاعر می‌دانند. اما عمده پژوهشگران معتقدند نخست ایلیاد نوشته شده و سپس اودیسه به قلمی دیگر به نگارش درآمده است. در حماسه هومری رسم بر این نیست که شاعر از خود سخن بگوید. در 27,000 سطر اشعار هومر حتی یک اشاره به شخص شاعر دیده نمی شود. هومر در آفرینش شاهکارهای خود از خود هیچ سخن نگفت و باقی نگذاشت. از زمانی که این 2 حماسه به نسل‌های دیگر رسید، هیچگاه از گرمی بازارشان کاسته نشد و در شرایطی که بسیاری از منظومه‌ها به فراموشی سپرده می‌شوند، آثار هومر به چنین سرنوشتی دچار نشده و پیوسته خوانندگان خود را داشته است. هومر در ایلیاد قالب‌های سنتی را به کار گرفته تا اثر جدید پدید آورد و در این اثر تفسیری از جهان و موقعیت انسان به دست می‌دهد. در ایلیاد قهرمان نماینده اوج عظمت آدمی و مبارزه او در رویارویی با مرگ جلوه‌ای چنان دارد که نگاه خدایان جاودانه را به خود برمیگرداند. اودیسه منظومه‌ای است با شور و هیجان کمتر، اما با دامنه گسترده‌تر که چشم‌اندازی وسیع‌تر از جهان عرضه می‌دارد. در اودیسه خدایان و قهرمانان هر 2 نیازمند توجیه اخلاقی اند، توجیهی که با عقاید و تصورات امروزه ما سازگارتر است. پیام منظومه هومری این است که جهان را می‌توان با معیارهای انسانی درک کرد و زندگی آدمی می‌تواند چیزی فراتر از کشمکش ناچیز و مذبوحانه دوران ظلمت باشد.
منظومه‌های هومر آنچنان سرشار از حوادث افسانه‌ای است که دانشمندان تصور می‌کردند که همه وقایع مندرج در آنها زاده تخیل است و بسیاری فکر می‌کردند که حتی شهر ترویا وجود نداشته است. حفاری‌های بعدی در نیمه دوم قرن 19 در تپه‌ای در آسیای صغیر که با توصیفات ایلیاد شباهت داشت نشان داد که مردم در آنجا بیش از 10 دوره مختلف سکونت داشته و همه شواهد حکایت از وجود ترویا داشت. در منظومه‌های هومر به درستی آداب و رسوم، مشاغل، بناهای مسکونی، ابزارهای کار و سلاح‌های یونانیان باستان توصیف شده است. اهمیت منظومه‌های هومر برای مطالعه تاریخ یونان در قرون 11 الی 9 قبل از میلاد به قدری زیاد است که این دوره را دوره هومر می‌نامند. 8 ترجمه از هومر از زمان باستان به جای مانده است. به جز ایلیاد و اودیسه، منظومه دیگری به نام سرودهای هومری و باتراکومی و ماکی را هم به اون نسبت دادند. تقریباً همه شاعران حماسه‌سرا و غزلسرای یونان و زبان لاتین از روش هومر که در دنیای قدیم بسیار پسندیده بود پیروی کردند و یونانیان قدیم همیشه وی را شاعر ملی خود به شمار آوردند و کوشش‌های بسیاری در تصحیح آثارش کردند. و متاسفانه وقت به من اجازه نمیده که بیشتر از این کتاب زیبا رو برای شما بخونم. کاش میشد چندین شاعر و نویسنده ایرانی و خارجی رو هنوز برای شما توضیح و تفسیر کنم. اما این وایس خیلی طولانی شد. امیدوارم که خستتون نکرده باشم و شما هم به اندازه من از این کتاب لذت برده باشید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.